کیسی که امروز میخوام راجبش صحبت کنم به خاطر ویدیوهای بازجوییش نظرمو جلب کرد و انتخابش کردم. ویدیوهایی که نشون میده این کیس بسیار عجیب‌تر از اون چیزیه که فکرشو میکنید و وقتی برای بار دوم داشتم ویدیوها رو بررسی میکردم مورمور میشدم، چون داستان یه جوریه که وقتی بار اول تماشاش میکنید شاید متوجه خیلی از چیزها نشید، اما وقتی برای بار دوم نگاش میکنید تازه میفهمید که کی چه حرفایی رو زده، کی دروغ گفته و کی راست گفته. شاید اوایل داستان فکر کنید که این کیس هم یه کیس درگیری خیابونی ساده است و خب خیلی موضوع خاصی نداره، اما اشتباه میکنید. با من همراه باشید تا یه داستان جنایی دیگر رو با اسناد و مدارک با هم دیگه بررسی کنیم. خیلی خوش اومدید به یه اپیزود دیگه توی این چنل. من ریتا هستم و اینجا میریم سراغ پرونده های جنایی عجیب. پس یادتون باشه که سابسکرایب کنید، زنگوله کنار رو هم بزنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. بچه‌ها کیس امروز انقدر عجیب بود که دلم نیامد توی اینترو یک بخش هایش رو بگم و احساس کردم هر چیزی که براتون توی اینترو بگم باعث میشه که کیس اسپویل شه. پس بریم به مارچ 2022 نیو مکزیکو و همه چیزو از ابتدا بررسی کنیم. الیزابت بالدونادو یه خبر خیلی عجیب میشنوه اون روز. میفهمه که بارداره، اما چرا انقدر این خبر براش عجیب بود؟ چون الیزابت یک تینیجر بود و بارداری توی سن نوجوانی واقعا میتونه ترسناک باشه. انگار وارد یه دنیای کاملا جدید میشی وقتی خودت هنوز بچه‌ای و قراره یه بچه دیگر رو بزرگ کنی. خب میتونه واقعا سخت و وحشتناک باشه. اما خب چیز غیر ممکنی نیست، مخصوصا وقتی ساپورت دور و برت داشته باشی و آدم‌هایی که دور و برتن، اعضای خانواده‌ات، دوست‌ها، همه ساپورتت کنن و بدونی که توی این راه تنها نیستی. حالا ما نمیدونیم دقیقاً الیزابت چه فکرهایی توی سرش داشت وقتی که متوجه شده بود بارداره، اما از چیزهایی که به طور کل توی کیس دیده شده به نظر نمیاد خیلی نگران بوده باشه. از اون طرف با پدر بچه هم هنوز توی رابطه بود و اتفاقاً اون پسر هم بابت این اتفاق بسیار خوشحال بود. حالا چرا میگم پسر؟ چون پدر بچه هم یه پسر 16 ساله به اسم جی بود. البته اسم کاملش خوزه رویز هست که جی صداش میکردن همه و من هم تا انتها میخوام جی صداش کنم. همونطور که گفتم وقتی فهمید دوست دخترش الیزابت بارداره واقعا خوشحال به نظر میرسید. خب 100% جفتشون خیلی جوان بودن و هنوز کلی چیز بود که باید یاد میگرفتن، ولی جی یه شغل ثابت توی یه غذاخوری محلی داشت و خانواده‌ای داشت که باهاشون خیلی صمیمی بود و همه اینا میتونستن یک ساپورت سیستم مثبت براشون باشن. جی عاشق الیزابت بود و هر دوشون معتقد بودن که ما میتونیم مادر و پدرهای خوبی باشیم در آینده برای بچه‌مون. خب الان که وضعیت این کاپل رو میدونیم بریم به صبح روز 4 مارچ 2022. یه روزی که همه چیز خیلی عادی شروع میشه. جی و الیزابت توی آپارتمان پدر بزرگ جی زندگی میکردن. یه آقای مسنی بود به اسم جانی. حالا ما نمیدونیم که جی همینطوری رفته بود با جانی زندگی کنه به خاطر اینکه خب با پدر بزرگش خیلی صمیمی بود یا اینکه پدر بزرگش سرپرست جی بود، چون فراموش نکنیم جی ماینره و سنش زیر 18 ساله و خب یک سرپرست قانونی نیاز داره تا حالا به سن 18 سالگی برسه. یا شاید هم کلا مدل خانوادگیشون اینطوری بود که مثلا جی بخواد اونجا زندگی کنه. اینا مشخص نیست. اما چیزی که مهمه اینه که این دو نفر، این زوج، خونه پدر بزرگ جی زندگی میکردن. اون روز صبح جانی مثل همیشه برای انجام کارهای روزمره‌اش و گرفتن کافی اول صبحش از خونه زد بیرون. همون موقع که بیرون بود جی بهش زنگ زد. جانی جواب داد و در کمال تعجب جی بهش گفت که یه خبر خیلی هیجان انگیز داره و گفت که ما منتظر راهی شدن یه مسافر کوچیک هستیم. اونجا بود که جانی فهمید یه بچه تو راهه. برای همین میگم این بارداری از اون مدل بارداری هایی نبود که پدر بچه فرار کنه بره یا یکیشون بخواد که بچه رو از بین ببرن یا ناراحت باشه. اما توی این کیس داریم میبینیم که هر دوشون خیلی خوشحالن، با خوشحالی دارن این خبر بارداری رو به اعضای خانواده‌شون میدن و اعضای خانواده‌شون هم خوشحال میشن وقتی این خبر رو میشنون. جانی هم مثل خیلی از اعضای دیگه خانواده‌شون
از شنیدن این خبر خیلی خوشحال شد و کلی ذوق داشت. خلاصه بعد از اینکه جی به پدر بزرگش زنگ زد، پاشو تا حاضر شه برای شیفت کاریش توی غذاخوری. طبق برنامه باید ساعت 10 صبح اونجا می بود. از اون طرف الیزابت هم داشت با جاهای مختلف تماس می گرفت تا بتونه وقت دکتر هماهنگ کنه. چون خب میدونید تازه متوجه شده بود که بار داره و یه سری کارا رو باید انجام میدادن دیگه. حدودای ساعت 10 جی رسید سر کار، کارت زد و شروع کرد توی فیسبوک با الیزابت صحبت کردن و چت کردن. اما یهو یکم بعد، یعنی دوروبر ساعت 11 دیگه جواب تکست های الیزابت رو نمیده و این دو نفر وسط کانورسیشن بودن و یه حالتی شد که جی یهو آفلاین شد و جی کلا این مدلی بود که سر کار هم یک سره به الیزابت تکست میزد و جواب تکست هاش رو میداد. یعنی میخوام بگم اینجوری نبودش که یهو مثلا سر کار 2-3 ساعت 5 ساعت آفلاین شه یا توی محیط کار کلا جواب نده. اگر بخوام دقیق بهتون بگم، آخرین تکستی که جواب داده بود به الیزابت ساعت 11:11 بود. خب این احتمال وجود داشت که یهو سر کار خیلی شلوغ شدن، حالت لانچ راش شده و جی اصلا نتونسته دیگه گوشیش رو چک کنه. الیزابت هم اصلا نگران نمیشه، چون به هر حال اینجور چیزا پیش میاد دیگه، مخصوصا توی یک محیط کاری مثل رستوران. کاراکتر الیزابت هم اینطوری نبود که اگر دوست به سرش نیم ساعت یه ساعت جوابش رو نده حاضر شه بره دم رستوران بهش بگه اوی چرا جواب تکسای منو نمیدی. ولی 1 ساعت گذشت، بعدش شد 2 ساعت، بعدش شد 3 ساعت و حالا دیگه الیزابت داشت نگران میشد. اما بازم فکر بدی نکرد. با خودش فکر کرد که شاید جی از دستش ناراحت شده و خب نیاز داره یه ذره فضای خودش رو داشته باشه، یکم تنها باشه تا آروم شه. چون توی آخرین تکست هایی که داشتن رد و بدل میکردن یه ذره بحثشون شده بود، اونم سر این که الیزابت پیش کدوم دکتر بره. الیزابت میگفت مثلا من میخوام برم فلان جا، جی میگفت نه اونجا خوب نیست، باید بری پیش فلان دکتر. برای همین الیزابت با خودش فکر کرده احتمالاً ناراحت شده و الان از سر ناراحتی گوشی رو گذاشته کنار که یه ذره آرومتر شه، تنش هم برای من ایجاد نکنه و دوباره برمیگرده حالا جواب تکست هامو میده. الیزابت جواب ندادن جی رو حساب بی‌محلی و گست کردنش گذاشت، اما خبر نداشت که اونور شهر درست جایی که جی داره کار میکنه یه خبرهایی بود و یک اتفاقهایی افتاده بود. الیزابت خبر نداشت یک صحنه وحشتناک را افتاده و چی رسما کانکت به ماجرا. حالا ما هم بریم دم رستوران ببینیم چه خبره. حدود ساعت 11:20 صبح یه جمعیتی توی کوچه جمع شده بودن و انگار همه یهو با هم اونجا پیداشون شده بود. انگار که میدونستن قراره یه اتفاقی بیفته، یا مثلا یکی بهشون خبر داده بود که اینجا قراره یه چیزی بشه ها بیایی. مردم دیده بودن که 2 پسر جوان اونجان و دارن با هم بحث میکنن و خب به خاطر این مدل بحث کردن نظر خیلی از آبرها و آدمایی که رد میشدن جلب شد. از ظاهر ماجرا اینطوری معلوم بود که قراره یه دعوای کلاسیک را بیفته. میدونین از اون دعواهایی که مثلا شروع میکنن با هم توی سوشال میدیا کل کل کردن و این بهش به اون یکی میگه لوکیشن بده، اون لوکیشن میده، قرار هماهنگ میکنن، ساعت اوکی میکنن، میان و مثلا یه ذره کل کل میکنن و میرن. یه سری دیگه هم چند نفری جمع شده بودن انگار که این درگیری رو ببینن. اما قبل از اینکه حتی اولین مشت زده شه توی این دعوا، یه صدای بنگ اومد، یه صدای خیلی بلند و مشخص واضح و این صدای شلیک گلوله بود. حالا دیگه همه اونایی که جمع شده بودن تا دعوای این 2 نفر رو ببینن بعد از شنیدن صدای گلوله به سرعت فرار میکنن، شروع میکنن به دویدن این ور اون ور و یه سریاشون سوار ماشیناشون میشن و میرن. چون میدونید یه سریاشون اومده بودن که فقط دعوا ببینن و اصلا انتظار اینو نداشتن که کسی تفنگ داشته باشه و بخواد شلیک کنه و خب جون خودشون هم میتونست به خطر بیفته. فقط صدای یک شلیک شنیده شد، پس به نظر می رسید که اون کسی که تفنگ همراشه یه تیر زده و بعد رفته. اما وقتی که همه فرار کردن و اونجا یه ذره خلوت شد، دیده میشد که جی افتاده روی زمین. مشخص بود که بهش تیر خورده، خونریزی داشت و فراموش نکنیم که جی فقط 16 سالش بود. پلیس و نیروهای امداد به سرعت میرسن و متاسفانه متوجه شدن که این تیراندازی مرگبار بوده و هیچ کاری از دستشون برای نجات جی بر نمیاد و جی به همین راحتی توی سن 16 سالگی جونش رو از دست میده. آخه چطور ممکنه پسری که همین چند ساعت پیش فهمیده بود داره پدر میشه و برای این موضوع ذوق داشت باید الان توی غذاخوری مشغول به شیفت ناهارش باشه، باید بعد از کار برگرده خونه و با دوست دخترش راجع به موضوع بچه صحبت کنن؟
الان جسدش وسط خیابون پیدا شه. پلیس بلا فاصله تحقیقاتش رو شروع کرد و یک شانسی که پلیس اینجا آورده این اتفاقها در طول روز افتاده و هوا روشنه و شاهد زیاده و خب دوربین هست. به هر حال خیلی کار پلیس راحت تر از پرونده‌ای که مثلا توش تیراندازی اتفاق افتاده و نصف شب شاهد نیست، هوا تاریکه، تو دوربینا خیلی همه چی مشخص نیست. No, so I was walking back and I got food like a few blocks over that way at Joe's, I think it's called. Yeah, I didn't hear anything, but I saw people running. Okay, so you saw, kind of start from the beginning. Okay, so I'm walking down Central towards my residence here. So you're heading east on Central? Yep. Okay. I get to the corner right there. There's about 5 or 6 people running. One of them is in like a high school graduation gown. All but one of them run into this high school. He turns around, runs back to the alley, gets in a silver Altima, and takes off down the street. Could you tell, was it a newer model Altima over? Older, probably pre-2010. And what did he look like? So he was maybe a light-skinned black male. Yeah, pretty fair skin though, and he had a beard. Yeah. So you said that a group of the 5 or 6 kind of looked like they were in graduation gowns, or how old did they look? One was in a graduation gown. The rest looked like they may have been like family. Okay. And they all ran into there. Okay. I saw some kids, or a kid, wearing a graduation gown that was blue. And then a group of people over here out of a car. I saw another guy backed it. Like, I just saw strange cars that aren't usually here. And I was driving in circles because this is a rental car and I can't park it back here. And I'm looking for parking on the street, so I've just been circling. And I noticed some weird activity and I just had this gut-wrenching feeling that someone was about to get shot because there were just weird people back here. And I saw this kid, this guy right here who shot, he was over here talking to some girl. And the last minute I saw him over there, I turned the corner and then all of a sudden I went back this way and I heard a gunshot when I was on this side of the road. So then I came back over here and the car was down. بر اساس حرف‌های شاهدین به نظر می رسید که داستان خیلی سرراسته. 2 نفر سر یک موضوعی که احتمالاً یک موضوع پیش پا افتاده هم بوده، مثلا سر رابطه با جنس مخالف یا همچین چیز، با هم بحثشون شده. بعدش این بحث شدت گرفته، بیشتر شده و خب یکی از اون پسرهایی که قرار بود با جی دعوا کنه همونی بوده که اسلحه همراه خودش بوده و در نهایت به جی شلیک کرده و جی رو به قتل رسونده. اما پلیس میخواست مطمئن شه که واقعا همین بوده. خب اوکی، پس کسی که شوتر هست الان کجاست؟ و همونطوری که گفتم خوشبختانه همه جا پر از دوربین‌های امنیتی بود و کلی از اتفاقات بعد از حادثه روی تصاویر ضبط شده بود. حالا کاراگاه‌ها و پلیس‌ها باید کلی اطلاعات رو کنار هم میذاشتن تا بتونن این کیس رو جمع جور کنن. با توجه به اینکه این تیراندازی دقیقاً پشت غذاخوری اتفاق افتاده و شخص مقتول هنوز یک پیشبند کار به تن داره، فهمیدن که این مقتول احتمالاً توی اون رستوران کار می‌کرده. رفتن با اعضای داخل رستوران صحبت کردن و خیلی زود هویت مقتول رو فهمیدن. جی خیلی وقت نبود که توی اون غذاخوری کار می‌کرد و صاحب کارای اونجا هم شناخت شخصی زیادی ازش نداشتن. اما چیزی که میدونستن این بود که پدر بزرگش جانی یکی از مشتریهای ثابت اونجا بوده و جی با جانی زندگی می‌کرده. در واقع اینجوری بود که پلیس همون اول کار رسید سر صحنه و شروع کرد به پرسجو کردن که این بچه‌ای که پیشبند داره کیه؟ باید تو این رستوران کار کنه دیگه. صاحب اونجا هم بلافاصله گفت آره، برید با پدر بزرگش حرف بزنید. پدر بزرگش یکی از مشتریهای ثابت ماه، اسمش جانیه و خب خوشبختانه شماره جانی رو هم داشتن. خلاصه پلیس از جانی خواست که بیاد دم اون غذاخوری تا با هم صحبت کنن و همونجا بود که جانی فهمید چه بلایی سر نوش اومده. So I don't know if anybody's told you this, and I was trying to see if you were obviously Josue, is that how you say it? Yeah. Josue's passed away. So that's what we're here for. Is we're here to try to figure out what happened and try to do the best we can by Josue. Alrighty. He's your grandson, is that correct? Okay. Do you know where his parents? Yeah. We'll just
So like I said, those other detectives will be in touch with you. Are you going to hang out here at Peace? I'll be right here. Okay. He was involved with something, but I could never get the truth from him. I could never get the truth. Yeah. What can I do? What can I do for you? I know. I mean, tried for him to do it. I don't know what he was involved with for somebody to come out here and do something like that. I don't know. He just seemed like such a good kid. He seemed like a good kid that had, gone astray in the streets. Hey, Carol. Jay is dead. Yeah, we don't know exactly what happened, but Jay was killed. Okay, let me talk to you in a while, okay? Oh my God, John. He has a girlfriend over there at my apartment. And, His she's girlfriend's pregnant. at your apartment right now? Yeah, he called me this morning and told me, hey, you're going to be a great grandpa, is what he told me. So, No kidding. Who's his girlfriend? Elizabeth, I think it's Maldonado. She's at your apartment right now? Right now, yeah. Is there anybody else over there? No. از مصاحبه کاراگاه با جانی 2 نکته اساسی و کلیدی در میاد. اولش این بود که انگار جی توی یه سری از کارهای مشکوک و غیرقانونی دست داشته. حالا شاید مواد یا عضو سری گنگ بوده یا یه همچین چیزی. جانی دقیقاً نمیدونست چیه، ولی هر چیزی که بود نگرانش کرده بود و به پلیس ها میگه که من بارها به جی گفته بودم دست از این کارا بردار و به زندگی نرمالت بچسب، ولی خب جی هیچ وقت گوش نمیداد. نکته دومم این بود که دوست دخترش الیزابت باردار بود. خب درسته ما این رو میدونستیم، ولی پلیس نمیدونست و برای پلیس این نکته مهمی بود. میدونید چرا؟ چون هر کدوم از این 2 موضوع پتانسیل این رو داشت که به اون اتفاق توی کوچه ختم بشه. پس الان توی این وضعیت منطقی ترین قدم بعدی اینه که با الیزابت حرف بزنن، چون به هر حال اون دوست دخترش بود و شاید خیلی چیزا راجع به جی میدونست. اگر یک نفر هم قرار بود بدونه که جی توی چه مسیری افتاده بود یا با چه آدم‌هایی در ارتباط بود، اون باید الیزابت باشه. الیزابت میتونست دید خیلی خوبی روی زندگی جی داشته باشه و پلیس بگه که چه کسی یا کسایی هستن اطراف جی که دوست داشتن بهش آسیب برسه و به چه دلیلی. پس پلیسا میرن سمت آپارتمان جانی، چون همونطوری که عقب‌تر اشاره کردیم جی و الیزابت خونه جانی زندگی میکردن. الیزابت اونجا بود، روی تخت نشسته بود، داشت گریه میکرد، داشت برای دوست پسر از دست رفتش عزاداری میکرد. دوست پسری که همین چند ساعت پیش دیده بودش، با هم خدافظی کرده بودن، همین چند ساعت پیش داشت بهش تکست میزد و اون موقع کاملا زنده و سر حال بود. Do you mind if we come in here? Yeah, go ahead. Yeah. I'm not gonna shut it all the way. I'm just gonna pull it shut just a little bit. How are you? Not good. Not good. No. Did he already tell you? Yeah. Okay. I'm so sorry for your loss. And again, I don't know if he told you that. Do you have a picture of Josue? Yeah, I have several pictures. Yeah, can I see them? That picture was a few months ago. Right now, his hair is a little longer. Okay. Thank you. Well, like I said, I'm so sorry for your loss, Elizabeth. I'm in here, Mom. Oh, is that your mom? Okay. الان دیگه همه فهمیدن این پسر 16 ساله به قتل رسیده. پس کاراگاه‌ها دارن به بازجویی کردن الیزابت ادامه میدن. توی بادیکم پلیس دیدیم که الیزابت خیلی به هم ریخته بود، گریه میکرد و پلیس هم میگه که نمیدونه چه اتفاقی افتاده و کاملا از همه جا بی‌خبره. کاملا مشخص بود که الیزابت توی یک شاکیه. I wouldn't know what to tell you, honestly. Okay, so let's start with today. What did you guys do today? He took a shower at like 8 o'clock. He was getting ready to go to work at 10. He left around 9:30
50-something. I was making appointments today because we found out that I'm pregnant, and he told me he was texting me still until at least around 12 o'clock, and then he stopped answering me for a few hours. And he was texting you On Messenger. on Messenger, like Facebook? Yeah. Let me check exactly what time he last texted me. It was at 11:11. That's when he texted me the last. Okay, what did he say? Do you mind if I look at that? It's because he wanted me to do Presbyterian because I want to do Loveless and stuff. Okay. And so That's all he told me. Chris was closer. Okay. And then you continued messaging and he did answer. No. Okay. Do you guys always talk on Messenger? Yeah. Because we get into arguments and stuff, and we block each other, and then we unblock each other, and it's just a big mess. ما میدونیم که کاراگاه‌ها موقع بازجویی و تحقیقات و مصاحبه با افراد کلیدی فقط به همون جواب ساده و مستقیمی که بهشون داده میشه اکتفا نمی‌کنن. اونا لابلای حرف آدما دنبال چیزای دیگه‌ای می‌گردن، دنبال نکات دیگه‌ای‌ان. کاراگاه‌ها خیلی خوب آموزش دیدن که شنونده خوبی باشن، خوب گوش بدن و هر کلمه رو مو به مو تحلیل کنن. این کارشون هم همیشه برای این نیست که حرف هیچ کس رو قبول ندارن و باورشون اینه که همه دارن دروغ میگن، نه. یا حتی مثلا حرف ها رو بخوان بر علیه طرف استفاده کنن، به خصوص وقتی طرف مقابلشون یک آدمیه که خبر خیلی افتضاح رو شنیده، توی شاک، عزادار، قصه داره، توی یک استرس زیادیه، یا مثل کیس امروز توی شرایط خاصیه، یعنی یک نوجوانی که باردارم هست. دلیل این کار کاراگاه‌ها اینه که آدم‌ها توی چنین شرایطی اوور اکسپلین میکنن، شروع میکنن به دادن یه سری جزئیاتی که در ابتدا خیلی مهم به نظر نمیاد، خیلی جزئیه، اما ممکنه همین اطلاعاتی که به نظر طرف مهم نمیاد یا حتی شاید از ذهنش پریده باشه، در آینده جلوتر خیلی هم مهم بشه. گاهی اوقات همین دیتیلز کوچیک و رندم میتونه یک پرونده بزرگ رو حل کنه. پس یکی از چیزهایی که نظر کاراگاه‌ها رو جلب کرد توی صحبت‌های الیزابت این بود که رابطه این دو نفر یکم تاکسیک به نظر میرسید. حالا ممکنه این نکته خیلی کوچیک باشه، به قتل ربط نداشته باشه، ممکنم هست ربط داشته باشه. چرا میگم اینا یه مقدار رابطهشون تاکسیک بود و ممکنه خیلی چیز مهمی نباشه؟ نه اینکه رابطه تاکسیک مهم نیست، نه. بحثم اینه که این دو نفر خیلی جوان بودن، تینیجر بودن، هنوز خیلی چیزها رو یاد نگرفتن و توی این سن یک مسئولیت بزرگی به دوششون گذاشته شده به اسم مادر و پدر شدن. و تو بیانست بخوایم نگاه کنیم، خود ما هم توی اون سن و سال روابط خیلی خوبی نداشتیم و یه جورایی وقتی به گذشته نگاه می‌کنیم خیلی هم به اون روابط افتخار نمی‌کنیم و حتی میشه گفت شاید اکثر روابط ما توی اون سن و سال تاکسیک بوده. اما خب با وجود تمام این چیزها این موضوع ارزش بررسی کردن رو داشت. به هر حال هر چقدر که کاراگاه‌ها با الیزابت بیشتر و بیشتر صحبت میکنن متوجه میشن که الیزابت مثل این که یه چیزایی رو میدونه، حالا شاید کوچیک شاید بزرگ، اما خیلی رک بخوام بگم بیشتر از اون چیزی میدونه که دلش میخواد کاراگاه‌ها حرفاش رو باور کنن. حالا آیا الیزابت واقعا یه سری اطلاعات مهم رو از قصد جا انداخته بود یا یک آنست میستیک بود؟ چون توی این شرایط عادیه، یک دختر نوجوانیه که باردارم هست و متوجه شده پدر بچه که تا همین چند ساعت پیش زنده بود و کلی داشتن برنامه میریختن برای زندگی آیندهشون به قتل رسیده. خب میتونه هزار تا فکر توی سرش بچرخه و اصلا تمرکز نداشته باشه برای اطلاعات دادن به پلیس. This morning, him and my brother were supposed to box it out because
This has nothing to do with this at all. My brother and him just don't get along. They bump heads very much. But my brother would never do this. He knows how I feel about Jane. He knows how that would crush me. And which brother? My younger brother, Your younger brother? What's his name? Angelo. برای کاراگاه ها این حرفی که الیزابت تازه به زبون آورده بود مثل پیدا کردن طلا بود. البته الیزابت داشت از برادرش دفاع میکرد و میگفت که این درگیری که بینشون بوده ربطی به قتل نداره، چون برادرم میدونه که نبود جی توی زندگی من میتونه چقدر منو داغون کنه. اما چیزی که الیزابت متوجهش نبود این بود که چیزهایی که داره به پلیس ها میگه راجع به مثلا جی، راجع به برادرش، دقیقاً مو به مو شبیه همون چیزهایی که شاهدها توی صحنه گفتن، فقط با این تفاوت که شاهدها نمیدونستن اسم این دو نفر چیه، اما الیزابت داشت جزئیات رو بیشتر به پلیس ها میگفت. و میدونید خیلی نادره که توی همچین کیسی حرفایی که مثلا الیزابت میزنه خیلی شانسی و بای اکسیدنت با حرفایی که شاهدها تو صحنه زدن یکی در بیاد، در حالی که یکی نباشن. این خیلی احتمالش کمه. سوالی که پلیسا داشتن این بود که آیا ممکنه انجلو به جی شلیک کرده باشه؟ اگر انجلو این کارو کرده دلیلش چی بوده و چه دلیلی داشته که اول باهاش یک قراری بذاره، اون رو ببینه و بعد توی اون صحنه بهش شلیک کنه؟ میدونین منظورم چیه؟ خب اگر میخواست بکشتش چرا مثلا یه جوری یه جایی توی شب، یه لوکیشن یا یه موقعیتی که خلوت‌تره بهش شلیک نکرده؟ چرا خودش رو در معرض دید این همه شاهد و CCTV قرار داده؟ همونطوری که الیزابت گفته بود این دو نفر زیاد از هم خوششون نمیومد، انجلو و جی، و خیلی میونه خوبی هم با هم نداشتن، که خب تا اینجا همین موضوع میتونه نرمال باشه. منظورم اینه که خیلی از ماها عاشق تک تک اطرافیان یا پارتنر اعضای خانواده‌مون نیستیم همیشه صرفا، و این اصلا چیز عجیبی در دنیا نیست. اما دعوا، آوردن یک اسلحه به محل دعوا و در نهایت قتل، داستانش خیلی فرق میکنه و این چیزیه که غیر طبیعیه. حالا کارآگاه‌ها دنبال جواب این سوالن که ما بیایم فرض رو بر این بذاریم که انجلو به جی شلیک کرده. اوکی، چی باعث شده که تصمیم بگیره این کارو بکنه؟ چون میدونید آدما همینجوری یهویی صبح خواب پا نمیشن و به خودشون بگن You know what؟ به جای اینکه با این پسره برم دعوا کنم، دوتا فوش بدم دوتا فوش بشنوم، بذار اسلحه برم و بکشمش. بذار کل زندگیم، جوونیم و آزادیم رو به خطر بندازم فقط به خاطر اینکه مثلا با یه نفر به هر دلیلی حال نمی‌کنم. احتمالاً موضوع به این سادگی نیست و یه چیز بزرگتری پشتشه که اگر انجلو واقعا شلیک کرده اون موضوع رو به جون خریده. حالا همزمان که کاراگاه‌ها صحبت و بازجویی رو با الیزابت شروع کردن، با مادر الیزابت هم صحبت رو شروع کردن. اتفاقا اسم مادرش هم الیزابت بود، برای همین من مامان الیزابت صداش میکنم که این الیزابت و اون الیزابت رو با هم دیگه قاطی نکنید. الیزابت چاوز، مادر الیزابت، به نظر میرسید چیز زیادی از ماجرا نمیدونه، که خب کاملا هم طبیعیه، چرا باید چیزی بدونه. اما یک نکته اینجا اتفاق میفته. خیلی از صحبت با الیزابت و اینکه ماجرای دعوا رو بهشون گفته بود و نگذشته بود که همون موقع کاراگاه‌ها گوشی جی رو تونستن به دست بیارن و یه مقدار داخلش رو بیشتر چک کنن و در کمال تعجب کانفرمیشن این موضوع رو همونجا توی تکست های جی پیدا کردن. معلوم شد جی و انجلو واقعا توی یک موقعیتی قرار گرفته بودن که برن و اون روز با هم دعوا کنن. اما نکته عجیب ماجرا چیه؟ ببینید تکست های بین این دو نفر، بین انجلو و جی، نشون میداد که سر یک موضوع خاصی با هم به مشکل خوردن و دارن کل کل میکنن، دارن بحث میکنن. اما توی هیچ کدوم از این تکست هایی که بین انجلو و جی رد و بدل شده بود، هیچ کدوم ننوشته بودن مستقیم برای همدیگه که مثلا فلان تاریخ بیا تو فلان کوچه با هم دعوا کنیم، بیا مثلا حالتو بگیرم، اگه نمیدونم جرأت داری بیا، اینجور حرفا. در واقع اون تکست ها از طرف مادر الیزابت بود. شب قبل از اینکه جی به قتل برسه، یعنی 3 مارچ 2022، مادر الیزابت چند تا تکست پشت سر هم برای جی فرستاده بود و خیلی واضح بهش دستور داده بود که انجلو رو توی همون کوچه پشتی غذاخوری ببینه تا بتونن مشکلاتشون رو حل و فصل کنن.
و این تکست هایی که مادر الیزابت فرستاده بود حالت هشداری نبود که جی بخواد بترسه. بله جدی بود، خیلی دستوری بود، اما بیشتر شبیه یک دعوتنامه کژوال برای یک دعوای لفظی یا نهایتاً دعوای فیزیکی بود. و مادر الیزابت همه چیز رو مشخص کرده بود: اسم، تاریخ، زمان، مکان. خب الان کاراگاه‌ها دارن تیکه های بیشتری از پازل رو پیدا میکنن. الان بیشتر و بیشتر مطمئن شدن که پس انجلو به احتمال خیلی زیاد کسی بوده که اون روز توی کوچه با جی دعوا کرده، چون به هر حال تو تکسای مادر الیزابت این موضوع گفته شده دیگه. و حالا دوباره برگردیم به اون بخشی که گفتم پلیس ها با مادر الیزابت صحبت کردن و مادر الیزابت میگفت من از هیچی خبر ندارم و منم بهتون چی گفتم خب معلومه که نباید خبر داشته باشه. تو اگر یک مادری هستی که داشتی زندگی تو میکردی و یهو شنیدی دوست پسر دخترت به قتل رسیده، برای چی باید از جزئیات خبر داشته باشی؟ اما تو خودت به جای تکست زده بودی، پس خبر داری. حالا شاید نه از کل ماجرا، ولی از یک بخشیش خبر داری. و این که داشت به پلیس ها میگفت من هیچی نمیدونم، واقعا اینا همش دروغه. ولی این وسط یه چیزی مثل خوره افتاده بود به جون کاراگاه ها. کاراگاه ها اول با شاهدها توی صحنه مصاحبه کردن و شاهدها همشون بلا استثنا یک چیز رو به پلیس گفتن. همشون بلا استثنا گفتن که اون پسری که فیس تو فیس با جی داشت دعوا میکرد و درگیر شده بود هیچ اسلحه‌ای دستش نداشت. یعنی امکان داره همه شاهدها اشتباه دیده باشن. همشون همزمان at the same time امکانش بود که انجلو اسلحه رو یه جا قایم کرده بوده که خب بقیه نبینن یا حتی خود جی نبینه و پنیک نکنه. بله همه اینا امکان داره. اما یک احتمال دیگه هم وجود داره. این دعوا میتونست یک ستاپ باشه، ستاپی برای انجام دادن یک نقشه بزرگتر و کثیف‌تر. حتی میتونست یکی از دوستای انجلو اسلحه رو به خودش حمل کرده باشه و همون لحظه‌ای که حالا انجلو به اسلحه نیاز داشته دوستش اسلحه رو رسونده دستش، مثلا پشت سرش وایساده اسلحه رو یواشکی داده بهش. این احتمال هم وجود داره. اما چیزی که همه شاهدها گفتن این بود که ما اسلحه دست انجلو ندیدیم. خب قدم بعدی اینه که برن با خود انجلو حرف بزنن تا ببینن که میتونه روشن کنه اون روز واقعا چه اتفاقی افتاده یا نه. واسه همین کاراگاه‌ها رفتن همون جایی، همون لوکیشنی که انجلو کار میکرد. میرن تا باهاش مصاحبه کنن، اما خیلی نتونستن پیش برن، خیلی نتونستن باهاش حرف بزنن. قبل از اینکه مکالمهشون به جای خاصی برسه، مادر الیزابت سری رسید اونجا، جلوی کل قضیه رو گرفت و بهشون گفت که انجلو نیازی نداره با شماها حرف بزنه، هنوز به سن قانونی نرسیده و اگر صحبتی دارید باید با خود من بکنید. البته حرف مادر الیزابت درسته، اما خب تو از کجا میتونستی که پلیسا رفتن محل کار انجلو؟ واقعا نمیدونیم، ولی میدونیم که این زن حواسش خیلی جمعه. حالا تو همون چند لحظه صحبتی که با انجلو داشتن، انجلو یه چیزی به پلیس ها میگه که میتونست مهم باشه، اما خب پلیس ها مطمئن نبودن که چقدر این حرف میتونه درست باشه. اون اطلاعاتی هم که انجلو به پلیس ها داد این بود که اعتراف کرد بله من و جی قرار بود با هم دعوا بکنیم و دلیل دعوامون هم این بود که اون خواهر من رو کتک میزد و من به هیچ عنوان با این قضیه اوکی نبودم، برای همین میخواستم باش دعوا کنم که خب منم کتکش بزنم. مثلا به کاراگاه ها میگه که آره برای همین قرار بود دعوا کنیم، ولی من ماشین خودم رو نداشتم که باش بتونم برم اونجا، واسه همین صبح روزی که به جای شلیک شد من تمام مدت با مادرم بودم. در واقع داره میگه بله من برنامه ریخته بودم که با جای دعوا کنم ولی ماشین نداشتم و متاسفانه روزی که دعوا اتفاق افتاده من اصلا اونجا نبودم. خب یه جای کار میلنگه، چون مشخصه که بالاخره یک نفر با جای دعوا کرده و همون موقع بهش شلیک کرده و جایی به قتل رسیده. شاهد هم بوده، نه یه دونه نه دوتا بلکه چند تا. دوربین های مدار بسته هم وجود دارن. پس اون یه نفر کی بوده اگر که انجلو نبوده؟ میدونیم مردم هم که رندم را نمیرن همجوری دروغ بگن به بقیه یا به پلیس توی چنین مواقعی. و از اون طرف چقدر احتمال داره که جی همزمان توی یک روز یک ساعت با 2 نفر قرار دعوا بذاره؟ خیلی احتمال غریبیه. از اون طرف مادر الیزابت یک ماشین طلایی رنگ داشت
که خیلی شبیه همون ماشینی بود که شاهدها تو صحنه قتل توصیف کرده بودن و توی تصاویر دوربین مداربسته اطراف اون غذاخوری ضبط شده بود. باز دوباره این هم خیلی احتمالش کمه که چون میدونید ماشین طلایی ماشین تقریبا نادریه. سفید و مشکی و اینا رنگاش خب خیلی بیشتر دیده میشه، ولی طلایی چقدر احتمال داره که همزمان هم ماشین مادر الیزابت طلایی باشه هم مثلا یه ماشین رندوم اونجا طلایی بوده شانسی. اما یک مشکل اساسی توی این تایملاین وجود داره برای کاراگاه‌ها، چون مادر الیزابت گفتش که ماشینش اون روز خراب بوده، جوری که اصلا حتی نمیتونسته باهاش رانندگی کنه. این حرف برای شما عجیب نیست؟ انجلو چی گفت عقب‌تر به پلیس؟ گفت من ماشین نداشتم و تمام اون روز با ماشین مادرم بیرون بودیم. خب پس یا انجلو داره راست میگه و ماشین درست بوده و با هم تمام روز رو با مادرش رانندگی کردن، یا مادر انجلو الیزابت داره راست میگه و ماشینش واقعا خراب بوده که خب این نشون میده پس انجلو تو صحنه قتل حضور داشته. میدونید این دوتا داستان با هم جور در نمیاد، بالاخره یکیتون باید راستشو بگه دیگه. برای همین کاراگاه‌ها دوباره برگشتن سراغ مادر الیزابت تا بفهمن که اینجا کی واقعا داره حقیقت رو میگه. Elizabeth, so I'm gonna read you your rights, okay? Why? Just because I have some more detailed questions I want to ask, and I want to make sure that you understand your rights. I may not want to answer no questions I don't understand. So I have more questions about your car. Okay. But I can't ask them without reading you your rights, okay? So you have the right to remain silent. Do you understand that? Okay. Anything you say can be used against you in a court of law. Do you understand that? You have the right to consult an attorney before speaking to the police and to have an attorney present during questioning now and in the future. You understand that? If you cannot afford a lawyer, one will be appointed for you before any questioning if you wish. Do you understand that? If you decide to answer questions now without a lawyer present, you'll still have the right to stop answering until you talk to an attorney. Do you understand that? I believe so, yes. I have some more questions about your car, okay? Because the car is not where you're saying you left it at. Okay? Somebody stole my car. That's why I'm talking to you. I want to know. So I have to call my car was stolen. So here's the thing, okay? So I believe your car was used in today's homicide. Okay? You're lying to me? No, I am not. Okay, so if you don't tell me who had your car, I don't know. It's your car. I left my car at the side of the road. Okay. I didn't lend my car to nobody. And did you leave it on the side of the road right next to your house? No, I live quite a ways from, what's it called, Wyoming, and Moon is where my house is, in between those streets. Okay. And Pennsylvania's a ways. Okay, so it's not right by your house. No. Okay. So talking to your daughter, talking to mom. Okay. Nobody has a problem with Jay other than. But my son said he wouldn't and they were gone, and I was with them today. Okay. So you were with them all day? Yes. They went to the laundromat with you? They did not go to the laundromat with me. During that time, they were all at home. But you wouldn't know because you weren't home. Correct? Between the hours of 1:37 and 2:20, I was gone at the laundromat alone. I got dropped off from Big Sabina. My children, all the boys, they were all still at home. None of them left. Okay. They're not allowed to leave the house unless they have permission because I need to know where they're going. Okay. So then if they were home, because you said you were on your way over here, right? When your car broke down. That was what you told me. Yes, between 9 and 10 in the morning. You were on your way over here. Mm-hmm. By yourself. I'm by myself, yes. Okay. And So then still at the house. Okay. So then when I find video surveillance Hold on. from the incident. Okay, but you have to give me a moment. Okay. My son had an interview at 9 o'clock, and we were over at the Whataburger over there, Cottonwood or whatever. So it had to have been after 10, between 10 and 10:30 perhaps.
I left the house shortly after I had spoke to Elizabeth. And Okay, let's backtrack now. So you're saying it broke down. I left my car there. We've And I'll put you been driving up and down. I know we've been driving up and down trying to find your car. We've called in, checked to see if it was towed. It has not been towed. And again, So then where's my car? that's what I'm trying to tell you. Okay. Okay. So, did you shoot? No, I didn't. No. He's a kid. He's a baby. I know, but somebody did. But no. I have no reason to do anything. Okay, so then you leave your car, right? You leave your car, you walk back home, and then at 1:37, it takes you to the laundromat. At 2:20, you come back, and then obviously all this is going on, right? I'm sorry, I just completely zoned out on you because I'm just a little hit. Okay. So, and again, I am recording. I am going to remind you that there is video surveillance footage in that alley. I'm going to find out. Okay. I'm just waiting for, and I mean, it might be ready. I don't know because I've been here interviewing everybody, but I do have officers there trying to pull the video surveillance. So I am going to find out what happened, being that you bring up your car and it matches the description that I was given. What do you mean? There was witnesses. Okay. Okay, there's witnesses in the area. There's there's a school there. I don't know if you know that. I was not there. Okay, but I'm telling you, your car was. So again, right now, because you're telling me you left the house around this time, and between 9:58, that phone call, until 1:37, hear me out, between... I was home though after that. I was home by 10:30. I made it home. I walked home. Okay, again, I can't confirm that yet. This is craziness. Because again, I'm telling you, based on your demeanor, I think you know what happened. And I know it's your car. And I am going to confirm it on video surveillance. I hope you do because I'm lost right now. توی مصاحبه‌ای که کاراگاه‌ها با مادر الیزابت داشتن بهش گفتن که ببین ماشین توی کرایم سین دیده شده، اما خب تمام مدت مادر الیزابت اصرار داشت که نه من خونه بودم و ماشینم رو دزدیدن. در واقع به پلیس هم میگفتش که من همش خونه بودم. یعنی چی؟ یعنی منظورتون اینه پس ماشین من دزدیده شده؟ کی ماشین منو دزدیده؟ پس الان ماشین من کجاست؟ ولی خب کاراگاه‌ها موهای سرشون سفید شده در این راه و یه حس خوبی به صحبت‌های مادر الیزابت نداشتن. نمیدونستن چی و چرا و چجوری، ولی میدونستن که یک نفر این وسط داره دروغ میگه. Once the shot happens, the people loading the vehicle will react. So it's the individual walks the vehicle and somewhere right here. Yeah, so he just walked to the passenger side. And they react. Is this window? It almost looks like a Toyota. Can we rewind this? They can also slow down. متاسفانه دوربین‌های مداربسته فقط اتفاقات بعد از حادثه رو ضبط کرده بودن. یعنی میدونید ما یک تصویر واضحی از دوربین‌ها نداریم که نشون بده کی اسلحه رو آورده و کی به جای شلیک کرده. وگرنه خب حل کردن این پرونده خیلی راحت میشد. خواستم اینو بهتون بگم که خب چرا فیلم‌ها رو نمیرن کاراگاه‌ها نگاه کنن ببینن شوتر کی بوده. به خاطر اینکه ضبط نشده. اما خب کاراگاه‌ها مطمئن بودن که یه نفر این وسط داره دروغ میگه و حتی شاید بیشتر از یک نفر داره دروغ میگه. شاید 2 نفر دارن دروغ میگن، شاید 3 نفر دارن دروغ میگن. چیزی که میدونستن اینه که داستان آدم‌ها توی این کیس اصلاً با هم جور در نمیاد. توی این نقطه به طور جدی شروع کردن به بررسی این تئوری که شاید انجلو همون کسی بوده که ماشه رو کشیده، ولی شاید مادرش، یعنی مادر اونو الیزابت که اسمش هم الیزابت بود، از ماجرا خبر داشته و داشته فعالانه تلاش میکرده تا کارهای پسرش رو کاور آپ کنه. مادر الیزابت، چون اسمش اونم الیزابته، وقتی هی میگم مادر الیزابت پدر پسرش رو جا میافتم. چرا آدم باید اسم خودش الیزابت باشه اسم بچه‌ش هم بذاره الیزابت؟ خیلی این اسمو دوست داشته.
اما چیزی که قضیه رو داشت برای کارآگاه‌ها پیچیده تر میکرد فقط این نبود که حرفهاش با بقیه حرفها جور در نمیاد، بلکه تکست هایی بود که برای جی فرستاده بود. مادر الیزابت کسی بود که این دعوا رو برنامه ریزی کرده بود و این خیلی عجیبه. و بازم اشاره میکنم ما داریم راجع به مقتول امروزمون صحبت میکنیم که 16 سالشه. شما چه مشکلی میتونید با یه بچه 16 ساله داشته باشید؟ مگه اون پسر بچه 16 ساله چقدر میتونه آدم بدی باشه که شما انقدر ازش متنفر باشید که بخواید اون رو به قتل برسونید؟ حالا تمام چیزهایی که تا اینجا براتون تعریف کردم و ویدیوهایی که براتون تا اینجا گذاشتم همشون مصاحبه ها و چیزهایی بود که مال همون روز قتل بودن. کارآگاه‌ها تا اینجا حسابی به انجلو و مادرش شک کرده بودن، اما خب هیچ مدرک قطعی نداشتن که بتونن این دو نفر رو دستگیر کنن و اتهامی بهشون وارد کنن. واسه همین ما باید چندین هفته بزنیم جلو و تو این چند هفته‌ای که میزنیم جلو کارآگاه‌ها شروع کردن به جمع و جور کردن حکم‌های بازرسی، تمام اطلاعات مختلف که ببینن میتونن چیز بیشتری توی این کیس به دست بیارن یا نه. و تمرکز اصلیشون هم روی گوشی‌های موبایل همه بود. اونا می‌خواستن تو تکس‌ها، کال لیست‌ها و از همه مهمتر دیتای لوکیشنشون دقیق بشن و ببینن روز تیراندازی گوشی کی کجاها پینگ شده بوده، چون همونطوری که میدونیم گوشی‌ها خیلی کمتر از آدمو دروغ میگن. این رو هم در نظر داشته باشید چون این یک پرونده قتله و خب قتل یک نوجوان هم هست، حکم‌ها داره خیلی سریع صادر میشه. به محض اینکه کارآگاه‌ها تونستن وارد بقیه گوشی‌ها بشن، تیکه‌های بیشتری از پازل رو پیدا کردن. چون یکی از بزرگترین دروغ‌ها از سمت انجلو این بود که گفته بود من اصلا اون روز توی اون لوکیشن نبودم. بر اساس اطلاعات گوشیش اتفاقا دقیقاً اون روز وسط همون لوکیشن بوده. پس کل این داستان که گفته بود من اون روز خونه بودم و با مادرم یه سره داشتیم رانندگی می‌کردیم و از این طرف به اون طرف می‌رفتیم و به کارمون می‌رسیدیم، چرت و پرت محضه. بعدش تونستن تکست های بین الیزابت و جی رو، مادرش نه خود الیزابت و جی رو، که کاملا نشون میداد این دعوایی که میخواست اتفاق بیفته از قبل راجبش صحبت شده بوده بررسی کنن. بر اساس تکست هایی که این دو نفر برای هم نوشته بودن مشخص بود که از چند وقت پیش این برنامه دعوا بوده و نکته ترسناک این بود که توی تکسایی که این کاپل برای هم فرستاده بودن اشاره شده بود به این که انجلو حتما روز دعوا با اسلحه میاد. و حالا بذارید من این تکس ها رو براتون بخونم. الیزابت توی تکس نوشته بود هنوزم میخوای باهاشون دعوا کنی؟ جی جواب داده بود آره، این قضیه عوض نمیشه. ترجیح میدادم تا فردا نباشه چون دستم بنده و باید کار کنم، ولی خب بیخیال. اونا کلا میخوان خیلی از خود راضی رفتار کنن و همین هم کار دستشون میده. الیزابت نوشت میدونم. جی ادامه داد بهتره یهویی سرم نریزن چون به دانی گفتم بیاد و محض احتیاط تماشا کنه. دانی تنها کسیه که زورش زیاده. الیزابت نوشت نمیشناسمش. جی جواب داد دانا جان. الیزابت نوشت اوکی فهمیدم. جی گفت آره پس بهتره امیدوار باشیم که اسلحه نکشن. الیزابت نوشت منم میام اونجا. جی پرسید چرا میخوای بیای؟ و الیزابت جواب داد چون نمیخوام هیچ اتفاقی بیفته، اتفاقی مثل این که یهو اسلحه بکشن. خب این تکست ها خیلی نگران کننده است دیگه، خودتون متوجه شدید، مخصوصا اون بخشایش که خیلی واضح دارن راجع به اسلحه صحبت میکنن. حالتیه که انگار میدونستن یک اتفاق بدی ممکنه بیفته. میدونید منظورم چیه؟ تیراندازی توی این کیس یه چیز دور از عقل نبود و اون اولش که پلیس داشت دونه دونه با همه صحبت میکرد همه اینجوری بودن که واقعا جی تیر خود چطوری؟ اصلا چیز عجیبی نبود. شما همه خانوادگی داشتید راجع به این موضوع صحبت میکردید. پس کارآگاه‌ها مجدد تصمیم میگیرن که با الیزابت صحبت کنن چون معتقد بودن ببین الیزابت تو چیزای بیشتری میدونی. و دیدگاه دیگه‌ای که داشتن اگر تو این پوینت مادر الیزابت و برادرش انجلو با هم همدست باشن و جی رو به قتل رسونده باشن، چه تضمینی هست که خود الیزابت هم با اینا توی یه تیم نبوده باشه؟ چه تضمینی هست که الیزابت این برنامه رو مشخص نکرده باشه؟ خب الیزابت 100% روز قتل خونه بوده، هم شاهد وجود داشته، همین که خب از لوکیشن گوشیش معلوم بوده که خونه بوده، خونه پدر بزرگ جی بوده، جانی. اما چه تضمینی هستش که الیزابت از همه چیز
خبر نداشته و کاری نکرده که این قضیه سریعتر جلو بره و دوست پسرش به قتل برسه و الان هم داره روی کارهای خانواده‌اش سرپوش میذاره. به هر حال اینا همه احتمالاتیه که میتونه درست باشه، میتونه هم نباشه. It's interesting, and I'm going to tell you, maybe you don't know, maybe they have kept you in the blue. But I'm going to tell you right now that your mom said she drove Angelo to his interview. Guess what? Angelo said he borrowed the car from your mom and he drove himself to the interview. He used your mom's car to go to McDonald's and Anthony. So obviously, somebody's lying. And again, the reason why I'm sitting here asking you more questions is because you seemed a little more innocent and oblivious to things, but based off of your phone and the conversations I have been able to see, you know, when I brought up who owns guns, you're like, nobody does. When your little niece was like, oh, yeah, they do. You and your mom were like, no, nobody owns guns. Well, guess what? In your phone, you're talking about guns and who has guns. You're also talking about, there's also a conversation that you ask Josue if he wants to buy drugs off of for him to sell. And I'm not making that up. It's from your phone, and I know it's in there. I know Josue bought a gun, and that gun disappeared. He didn't buy a gun. Yes, he did. When? It's on your phone messages. He didn't buy a gun. He didn't even take a gun. Okay, well, what are the odds that I see that he gets a Glock, and I'd have to look at your phone to give the specifics of the gun. He says he got a Glock, and then the gun disappears. He asks you where it is. You tell him it's under the mattress or in between the wall, and he says it's not here, and you're like, it has to be there, and he's like, well, it's not here, it's missing. That's from your phone. No, I never said any of that. He never told me he had a gun. Ever. He told me he was going to get one, yes, but he never told me he had a gun. Okay, so what went missing? What are you talking about? What went missing? Literally, after he says he's gonna get that gun that day, you guys start talking about something missing. You made it seem like Josue, Jay, is the one that planned the whole fighting with. He wanted to fight. Right. He wanted to do it. He reaches out to you, asks you to ask your mom, so then you ask your mom and your mom sets it up. No, actually, he called after he asked. Okay. If you look at the messages, actually, he asks, and I don't remember what I tell him, but then he calls and he asks my mom. But you helped him set it up. No, I didn't. I did not, because I would not want them to fight. Okay. I hate fighting as it is. Okay. So, all right. So then he tells you, you're like, yep, reach out to my mom. Then your mom sets up the fight. They did. Both of them. Not me or my mom. You are. You don't have to be upset with me. It's things I'm seeing on You're your phone. making me upset. You're telling me that my family did it when I know they didn't. My mom understood that if anything were to happen to him, I would not talk to any of them ever again. تا اینجای کار الیزابت به همون داستان قبلی خودش چسبیده بود. میگفت هیچ آیدیایی ندارم که چرا این اتفاق افتاده، کی جی رو به قتل رسونده، چطوری کار به اینجا رسیده و کلا من از هیچی خبر ندارم. اما کارآگاه بهش میگه که ببین الیزابت، تو باید این موضوع رو درک کنی که یک نفر، حداقل یک نفر، جون پدر بچت رو گرفته و حالا بچه تو قراره بدون پدر بزرگ بشه. هر چقدرم که خانواده و اعضای خانوادت رو دوست داشته باشی،
اونا در هر صورت پدر بچت رو ازت گرفتن. و من باز باید اینو بهتون یادآوری کنم که کارآگاه‌ها توی این پوینت هیچ مدرک دقیق و حالا مثلا چجوری بگم خیلی محکمی بر علیه الیزابت ندارن که بتونن ثابت کنن نه تو 100% تو این قضیه دست داشتی یا داری یه سری چیزا رو میدونی داری مثلا کاور آپ میکنی خانواده‌ات رو. اما به وضوح میدونستن که الیزابت راجع به این دعوا خبر داشته، ولی همینطوری که داشتن تحقیقاتشون رو میکردن و ادامه میدادن و میبردن جلو، یک جزئیات خیلی بزرگتر دیگه ای رو کشف میکنن. مشخص میشه یه مدت قبل از اینکه جی به قتل برسه، برادر بزرگتر الیزابت به اسم گیبی اون هم جی رو تهدید کرده بود و براش کلی خط و نشون کشیده بود. اما خب گیبی اون زمان داشت خارج از شهر زندگی میکرد و این تئوری که برگشته شهر یک قتلی رو انجام بده و بعد دوباره مثلا رفته یه شهر دیگه ذره دور از ذهن به نظر میرسید. یکی دیگه از دلایل بیگناهی گیبی گوشی انجلو بود، چون آنتن گوشیش توی صحنه جرم ردیابی شده بود و هیچ اثری از گوشی گیبی توی کرایم سین پیدا نکرده بودن. ولی ببینید اینجوریه که کاراگاه‌ها هر چقدر بیشتر توی این کیس عمیق میشن و بیشتر جلو میرن متوجه میشن که تمام اعضای خانواده الیزابت با جی مشکل داشتن. و این یعنی چی؟ یعنی یک وفاداری ناگفته‌ای بین همشون اتفاق میفته. کاراگاه‌ها واقعا داشتن میدیدن که همه رو کار اون یکی دارن سرپوش میذارن. به هر حال باید با گیبی هم صحبت میکردن و این کار رو هم میکنن. میرن سراغ گیبی. Oh, hi Gilbert, how are you? Who else is in the house? Do you mind if I... Your sister? Is Elizabeth here too? Elizabeth, my little sister. You want me to go get her? Yeah, she knows who I am. Can I actually talk to you, Gilbert? You know what it's about because, you know, I've already done some research. Get your hand out of your pocket for me, please. Thank you, I appreciate it. You already know what this is about. So I'd like to give you the opportunity to explain why you told Elizabeth that. Oh, it's what? Gilbert, I'm not going to talk to you right here in the door. Do you want to come talk to me over here? Hi, Elizabeth. How are you? Good. Okay. Is your mom here? She's showering right now. Showering right now? Okay. Is Deshaun here? No. Jawan? No. Anthony? Annalise? No? Okay. You might want to go tell your mom that I would like to talk to her again. I'm going to talk to Gilbert if he's willing to speak with me. But you said she's in the shower, so she might want to start getting ready. Okay? Okay. Thank you. And Gilbert, again, I don't want to talk to you right here in front of the door. Do you mind coming even over here? And Gilbert, you want you to let me know you're not in trouble right now, okay? But I do have some questions. And yes, wait for, there should be Elizabeth and Elizabeth's mom, hopefully. All right, Gilbert, you want to go in the shade? No? All right. So, Gilbert, tell me what you know. Okay, this is about Elizabeth's boyfriend's death. You know what it's about, so let's not play games today, okay? I'm very bad. No, it's my card. It's alright. Okay, I know. Again, Gilbert. I know you know why I'm here. Yeah, now I do. Okay. Come on. So, tell me what you know. Like I said, I just moved in. I'm not gonna play games with you, okay? I know you threatened to take care of Josue. Yeah, but I didn't. I wasn't even up here. I couldn't even do nothing. Okay, so obviously you do know why I'm here and why I'm talking to you now. So now that we got that out of the way, you want to discuss, or do you want me to just take it for at face value? I already saw the Facebook, so do whatever. I'll tell you that right now. So you can do whatever I can do. So okay, so I'm innocent. Okay, so again, in your Facebook, you do disclose and say you're gonna send somebody to take care of me. Yeah, but did I send anybody? Okay, so well, who'd you send? Because he died. I didn't send nobody. Do I need to be any clearer? He died. I know he died. You guys just told me that. Well, you know because that's Elizabeth's
Yeah, but I didn't send nobody. Baby daddy. Ain't nobody want to do it. They're all scared. یه چند تا نکته راجع به این ویدیو به نظرم جالب اومد که بدونید و میخوام بهتون بگم. یه جا گیلبرت یا حالا همون گیبی، همه گیبی صداش میکردن، منم دارم گیبی صداش میکنم، دستشو کرده بود تو جیبش وقتی داشت با کاراگاه صحبت میکرد و اون خانوم بهش میگه که میشه لطفاً دستتو از جیبت در بیاری. دلیل این کار اینه که پلیس ها وقتی توی کیس های حساس مثل کیسی که مردر داخلش اتفاق افتاده اینوالو هستن و دارن با یک نفری صحبت میکنن، باید دست های طرف رو ببینن. وقتی دست هاش رو نبینن این براشون یک علامت خطره، چون این آدم ممکنه تو دستش هر چیزی باشه، دستی که کرده تو جیبش ممکنه اسلحه باشه، چاقو باشه یا حتی یک مدرکی رو قایم کرده باشه که بتونه از بین ببرتش. یه جای دیگه هم به گیبی در حالی که جلوی در خونه وایساده بودن گفت که مثلا یه ذره بریم این ورتر صحبت کنیم و رفتن یه جورایی دم خیابون، دم ماشینی که پارک کرده بودن شروع کردن حرف زدن. خب دلیل این چیه؟ دلیل اول این بود که پلیس نمیخواست بقیه بشنون که اون چه صحبت‌هایی داره با گیبی میکنه، چون پنجره و در و اینا راحت اونجا بود و یه آدم خیلی راحت میتونست اون گوش وایسه و گوش کنه، چون اینطوری همه میفهمن که گیبی چه چیزهایی به پلیس گفته و نگفته و خب بیشتر با هم هماهنگ میشن و پلیس نمیخواد این اتفاق بیفته. دلیل دو اینه که پلیس وقتی توی یک چارچوبی، توی یک نقطه‌ای گیر میکنه از نظر امنیت براش اصلا خوب نیست. به اصطلاح اونجا یک نقطه کور بود برای پلیس. اونجایی که وایساده بود یک فضای مانور کمی داشت و حالا اگر هر اتفاقی میافتاد پلیس نمیتونست خیلی مانور بده و جون خودش رو نجات بده. ولی توی فضای باز پلیس تسلط بیشتری داره و بیشتر میتونه مانور بده و حرکات بدن شخصی که داره باش بازجویی میکنه رو هم راحت تر میتونه بفهمه و تشخیص بده. و اما دلیل سه این بود که بالاخره اون خونه قلمروی گیبیه. وقتی که دم در خونه وایساده بیشتر احساس قدرت میکنه. پلیس با دور کردن گیلبرت از جلوی در خونه از اون منطقه امنش داره خارجش میکنه تا بتونه از لحاظ روانی بیشتر روش سوار شه و خب گیبی یا حالا همون گیلبرت کمتر بازی در بیاره. تکسای فیسبوک بین الیزابت و گیبی ثابت میکنه که گیبی گفته بود اگه جی رو ببینه جی یکی میخوره. حالا این یکی میخوره منظورش کتک بود یا گلوله مشخص نیست. وقتی پلیس از گیبی دلیل تهدیداشو میپرسه گیبی ادعا میکنه که جی خواهرم رو کتک میزد. و نکته جالب اینجاست، با اینکه پای یک پرونده قتل وسطه، گیبی خیلی راحت رمز گوشیشو به پلیس میده. کارآگاه‌ها سعی میکنن با این هشدار که ببین پنهانکاری توی دادگاه برات گرون تموم میشه اونو تحت فشار بذارن تا بیشتر حرف بزنه. ولی خب گیبی سفت و سخت روی حرفش میمونه و میگه من هیچ چیزی راجع به این ماجرا نمیدونم. گیبی با پلیس همکاری کرده، پسورد گوشیش رو بهشون داده و بعد از زیر رو کردن گوشی گیبی کارآگاه‌ها تکس هایی بین اون و الیزابت پیدا کردن که این تکس ها خیلی مستقیم به همون تهدیدهای قبلی اشاره میکرد. تو یکی از اونا گیبی به الیزابت تکس داده بود که ببین حتما تکسامون رو پاک کنم و هیچ حرفی از این که من گفتم میخوام با تیر بزنمش نزن و اوکی کار من نبود. الیزابت من جی رو به قتل نرسوندم، جدی میگم، به هیچ وجه دلم نمیخواد با پلیسا سر و کله بزنم. حالا من نمیدونم پلیس چجوری داشت این تکسا رو میخون، چون خود گیبی به الیزابت گفته بود که این تکسا رو پاک کن ولی خودش پاک نکرده بود. البته که اگرم پاک میکرد پلیسا میتونستن ریکاوری کنن ولی حالا ذره کار پلیس سخت‌تر میشد دیگه. آیا گیبی تیراندازی کرده؟ ما نمیدونیم، اما یه چیزو مطمئنیم، گیبی میدونسته که یک اتفاقی افتاده و خیلی واضح داشت تلاش میکرد که رد پای خودش رو از توی این پرونده پاک کنه. گیبی که توی مصاحبه با پلیس اصرار داشت که من هیچی نمیدونم و پلیس اینطوریه که توی این خانواده چه خبره، شماها چی کار دارید میکنید. بعد از اینکه کارآگاه‌ها صحبتشون رو با گیبی تموم کردن مادر الیزابت از خونه اومد بیرون و خب الان دیگه کارآگاه‌ها حسابی آماده اینن که باهاش صحبت کنن و به قولی مچش رو بگیرن و میخوام یادتون باشه که این صحبت‌ها داره 2 ماه بعد از قتل اتفاق میفته. Hi Elizabeth. I know you're going to be quick and all, but so you know why I'm here. Okay, I don't gotta repeat myself. I don't want to repeat myself. I don't want to play games. But this is that confirmation number from when I had called, because I called that same evening, and nobody ever came out of it. You didn't report your car. I did. This is it. Yes, it is. I already know. Okay, you know what, lady? I'm not trying to mean with you, but this is the confirmation number that I have. So why did you set up a fight between Angelo, Deshaun, Jawan, and
No. Yes, you did. No. The little boy called over. He called to the house. He was asking for a fight. I was like, wait a minute. Well, you want to do what? I was like, are you serious? It was either that or they wanted to sit there and do some stupid things. I'm not trying to have stupid things go on between those boys. Those boys need to learn how to get along. Okay. So, like I said, So are you gonna write this down? Phones. I already know when you called it in. You never fully followed through. I did. I waited for them to get here. Okay, do you have the title to the vehicle? It's in that vehicle. That's what I was trying to tell y'all. Like, I cannot give you any more information because it was in the vehicle. I didn't even get to register the car or anything. You had the car since before January. Yeah, and I also had to get an alternator for it. You know how much money it takes to just for me to save for just a little bit, just a few things? Okay. So again, I've gathered phones, and based off of everybody's phone, not just Josue's phone, you were gonna set up a fight. You said you didn't, and you didn't want to, but the fight was gonna happen. He said, well, come over in the morning. I was like, wait a minute, come over in the morning. And my son, Angelo, told me like this. He goes, Mom, I'm not going to fight him. He goes, I'm not trying to get into a fight. He goes, I have more respect for my sister than that. And that's how that went down. I'm going to tell you something, okay? When I charge someone, you're going to be charged along because I know you're hiding the truth, and I know you're listening to me, and it would suck for Aurora and Elizabeth's baby to not be present, for you not to be present, because I will charge you because I do know you were going to set up that fight that day. The end. Young lady, I did not set no fight up. You're wrong. And I promise to God, I'm off your daughter's phone. Goodbye. کاراگاه ها میدونستن که شما محاله توی یک خانواده زندگی کنی که اینقدر همه با هم صمیمی هستید و هیچی ندونی. برای همین شروع میکنن یک بازی روانی برای الیزابت رو انداختن. شروع میکنن الیزابت رو با آینده بچهش تهدید کردن. بهش میگن که ببین الان این بچه که دیگه پدر نداره. اگه خودتو، مادر و برادرات هم بیافتید زندان، این بچه آواره میشه ها. اما وقتی میبینن الیزابت هنوزم داره مقاومت میکنه، کاراگاه دوم تیر خلاص رو میزنه و بهش میگه الیزابت، وفاداری به خانواده رو بذار کنار. وقتی پای حکمای سنگین بیاد وسط، آدما برای گرفتن تخفیف و مجازات کمتر خیلی راحت همدیگه رو میفروشن. میدونید منظورش این بود که تو الان داری از خانوادت دفاع میکنی، ولی وقتی پای دادگاه باز شه همه اعضای خانوادت ممکنه تو رو بفروشن و تو پادگیر شه ها. در ادامه به الیزابت میگه فکر کردی هیئت منصفه داستان تو رو باور میکنه وقتی که بفهمن تو تمام این مدت همه چیزو میدونستی و داشتی با همه این مسائل زندگی میکردی و به پلیس دروغ گفتی؟ اما خب الیزابت همچنان این مدلی بود که من واقعا هیچی نمیدونم. تا برسیم به 15 جون سال 2022 که یک پیشرفت بزرگی توی پرونده اتفاق میفته. کاراگاه‌ها حکم بازرسی برای خونه مادر الیزابت میگیرن و بعد از بازرسی اونا انجلو رو دستبند به دست از خونه میارن بیرون. هر چیزی که توی اون خونه پیدا کرده بودن اونقدر کافی بود که به این باور برسن که انجلو کسی بوده که ماشه رو کشیده و جی رو به قتل رسونده. حالا توی منابع دقیق ننوشته بودن و ذکر نکرده بودن که چه چیزهایی از توی خونه پیدا کردن. اما به طور کلی انجلو با وجود سن کمش با یک کوه مدرک به قتل متهم شده بود. از لوکیشن گوشیش گرفته تا ماشین مادرش که توی کرایم سین بود و تکست های قرار دعوا. اما بدترین بخش ماجرا کجا بود؟ فردای روز قتل، وقتی که دوست دختر انجلو لینک خبر کشته شدن جی رو براش فرستاده بود و فکر میکنید واکنش انجلو چی بود؟ روی این خبر یه ایموجی قلب گذاشته بود. همینقدر عجیب، سرد و بی احساس. انجلو میره زندان تا دادگاهاش برگزار بشه و وقتی هم میفته زندان یک بازی دوگانه ای را میندازه. حالا چرا میگم بازی دوگانه را میندازه؟ از اون طرف به خواهرش الیزابت زنگ میزنه از زندان و میگه که ببین من قسم میخورم بیگناهم، من قسم میخورم دستی توی این ماجرا نداشتم. اما از اون طرف توی نامه هایی که برای دوست دخترش فرستاده بود چی میگه؟ بابت دخالتش توی این قتل عذرخواهی میکنه. یعنی از اون طرف داره به خواهرش میگه من این قتل رو انجام ندادم، از اون طرف داره به دوست دخترش بابت انجام دادن قتل عذرخواهی میکنه. حالا یا میخواست خواهرش رو از دست نده یا داشت جلوی دوست دختره چیز میومد، چی میگن؟ مثل کلماتو من نمیتونم بگم، سانسورش کنید لطفاً. میومد که خب پلیس هم اونجایی که موهای سرش سفید شده بود از دست این خانواده آب پاکیو میریزه رو دست همشون. بهشون میگه ببینید هر کس توی این خانواده حقیقتی رو میدونسته و تا الان قایم کرده
بلا استثنا پاش گیر میشه. اصلا نگران نباشید، این اتفاق میفته براتون. و بهش میگن obstruction of justice و obstruction of justice یک اتهام خیلی جدی و واقعیه. یه چیز ترجمهش چیز مثلا تو این مایه ها میشه که کسایی که از اجرای عدالت کسایی که دارن جلوی اجرای عدالت رو میگیرن. دقیقاً مثل کاری که این خانواده دارن میکنن دیگه. در واقع پلیس داشت میگفت ببینید فکر نکنید چون الان انجلو به اتهام قتل دستگیر شده و قرار دادگاه براش برگزار شه شماها دیگه جاتون همه سیفه. بریم به آگوست 2022. چند ماه بعد از دستگیری انجلوه و انجلو و مادرش دارن با هم تلفنی صحبت میکنن. انجلو از زندان زنگ زده به مادرش. توی این تماس داره یه بخشیشو از شرایط بعد زندان ناله میکنه و مادرش در جواب حرفی که میزنه مهمه. مادرش در جواب میگه من گند زدم، من خراب کردم و تقصیر منه، من احمق بودم که تو الان اونجا توی زندانی. این خیلی مدرک خوبیه. این یک اعتراف حالا خیلی واضح نه ولی غیر واضحه. حالا اینو داشته باشید. یه چیز دیگه رو میخوام براتون تعریف کنم. از اون طرف یک زن کاملا رندم که خیلی پیگیر این کیس بود و یک ابسشنی به این کیس پیدا کرده بود احتمالاً، شروع میکنه گیبی رو توی فیسبوک سرچ کردن و پیداش میکنه و باهاش همینطوری صحبت میکنه. این زن با گیبی توی دایرکت کلی حرف میزده و در نهایت میتونه گیبی رو خام کنه و از زیر زبون گیبی یه حرفی میکشه بیرون. گیبی توی چتش با این خانم رندم کل داستانو لو میده. میگه که مادرش و انجلو رفته بودن سراغ جی به خاطر اینکه خواهرشون رو کتک میزده. جی میخواسته اسلحه بکشه ولی قبل از اینکه بتونه اونا بهش شلیک میکنن. ببینید گیبی اینجا خیلی واضح تایید میکنه که قاتل اصلی مادرشونه و با عصبانیت به اون زن رندم توی فیسبوک میگه این زن یعنی مادرم خیلی راحت گذاشته پسرش یعنی انجلو بیفته زندان تا خودش قصر در برو بتونه زندگیشو بکنه. بچه‌ها گفتم بتونه چون سوتی دادم دوباره میگم. گیبی داره میگه مادرشون قتل رو انجام داده و انداخته گردن انجلو پسرش که بتونه خودش راحت زندگیشو بکنه. بعد از اینکه گیبی همه اینا رو برای اون خانم ناشناس تعریف کرد و اعتراف کرد، اون زن هم سریع تمام این اطلاعات رو برد گذاشت کف دست پلیس. کاراگاه هم با این اطلاعات رفتن سراغ انجلو و به نظر می رسید که انجلو توی زندان خیلی بهش خوش نگذشته و شرایط سختی رو گذرونده و از اون شرایط خسته شده. برای همین انجلو هم در نهایت اعتراف میکنه که آره صحبت‌های گیبی درسته. میدونید خسته شده بود از دفاع کردن از مادرش. میگه که من هیچ وقت کسی نبودم که به جای شلیک کردم. مادرم کسی بود که به اون پسر 16 ساله شلیک کرد و اونو کشت. پس 5 می سال 2023 مادر الیزابت به طور رسمی به قتل جی متهم شد. وقتی که ازش میپرسن چرا این همه مدت داشتی همه چیو گردن پسرت مینداختی، میگه که من با پسرم از ابتدا صحبت کرده بودم که اگر این اتفاق افتاد دقت کنید اون همه چیو به گردن بگیره، چون انجلو از من خیلی جوان‌تره و احتمال این که توی دادگاه ببخشانش و حکم کمتری بهش بدن خیلی بیشتره. نمیدونم چی بگم. Mother of the year. مادرشون نمیخواست خودش بره زندان بابت شلیکی که کرده، اما اوکی بود پسر جوونش بیفته زندان. جنیوری 2025 مادر الیزابت آخر سر با پلیس توافق میکنه، به قتل درجه 2 با سلاح گرم اعتراف میکنه و تاریخ دادگاه برای اعلام حکمش هنوز مشخص نشده، اما بر اساس اتهاماتش و چیزایی که باهاش روبروه ممکنه با حد اکثر 18 سال زندان مواجه شه. دلیل این توافقش با پلیس این بودش که خب برای پلیس و دولت و دادگاه اینا راحت‌تره دیگه، خب هزینه کمتر میشه، هی نباید برن بیان وکیل این ثابت کنه وکیل اون ثابت کنه دادستانی ثابت کنه. و تغییر حکم پسرش انجلو رو هم نمیدونیم چون خب بالاخره مشخص شده که اون مستقیم قتل رو انجام نداده اما دست داشته توی قتل. من دقیقاً همین
امروز صبح قبل از اینکه بشینم ریکورد کنم، چون پرونده از چند روز پیش رسیده بوده دستم، اما خب گفتم شاید تو همین چند روز حکمشون مشخص شده باشه. همین امروز صبح چک کردم و هنوز هیچ آپدیتی نیومده. مثل همیشه هر آپدیتی که راجع به این کیس بیاد من میام و توی کامنت این زیر براتون یه کامنت پین شده مینویسم. اگر که این پرونده رو شما دارید موقعی میبینید که چند ماه ازش گذشته و هنوز کامنتی زیرش پین نشده، احتمال این وجود داره که یادم رفته راجبش سرچ کنم و یه کامنت بذارید، من مجدد سرچ میکنم براتون مینویسم. و بچه‌ها قبل از اینکه ویدیو رو ببندین یا برین سراغ بقیه کاراتون و اگر گپ آخر پرونده رو نمیخواید همراه باشید، ازتون ممنون میشم که برای یادبود این کیس با من همراهی کنید. چند ثانیه راجع به قربانیمون حرف بزنیم. اپیزود امروز تقدیم به جی، پسر 16 ساله‌ای که خیلی زود از بین عزیزاش رفت. هیچ نوجوانی نباید اینطوری جونش رو از دست بده و هیچ مادر و پدری نباید با چنین غمی زندگی کنن. پرونده هایی مثل این کیس به ما یادآوری میکنن که چقدر خشونت میتونه کور، بی‌رحم و همینطور لحظه‌ای و آنی باشه. یاد جی زنده و گرامی. خیلی ممنون که امروز هم نشستید و یکی دیگه از ویدیوهای منو تماشا کردید. اگر جدید هستید توی چنل، دعوتتون میکنم که چنل رو سابسکرایب کنید تا بتونید همراه همیشگی باشید با ما و یادتون باشه که حتما برای من کامنت بذارید. بچه‌ها الیزابت تا این لحظه، تا همین الان که من دارم براتون پرونده رو ریکورد میکنم، هیچ حرفی راجع به هیچی نزده و اصلا توی یک سکوتی رفته. یعنی نه تو سوشال میدیا میبینینش، نه با رسانه حرف زده، هیچی. و ما همچنان نمیدونیم که آیا اون واقعا حقیقت اون روز صبح رو میدونسته که میخواسته یک اتفاقی بیفته و به جی نگفته، یا همونطوری که ادعا میکنه من هیچی نمیدونم راست میگفته. اما خب گیبی هم میگفت من هیچی نمیدونم، اما همه چی رو میدونست و در واقع اعتراف های گیبی بود که باعث شد قاتل اصلی دستگیر شه. خیلی دوست دارم نظر شما رو بدونم. فکر میکنید که الیزابت با وجود اینکه حقیقت رو میدونست باز هم تلاش کرد که از خانواده و به ویژه مادرش دفاع کنه؟ در واقع داشت خانواده‌اش رو به دوست پسرش ترجیح میداد، یا اینجوری بگیم خانواده‌اش رو داشت به حقیقت ترجیح میداد؟ یا فکر میکنید که اونا واقعا الیزابت رو استثناً در تاریکی مطلق نگه داشته بودن، توی بیخبری گذاشته بودن که نکنه یه وقت مثلا احساسی عمل کنه چون بالاخره دوست پسرش بوده و نکنه یه وقت این خانواده رو لو بده؟ و فکر میکنید که جی واقعا الیزابت رو کتک میزد؟ به نظر من خیلی احتمال غریبی نیست، اما خب واقعا مدرکی براش وجود نداره و من نمیتونم بگم که آره. از این نظر میگم احتمال غریبی نیست که خب جی بالاخره توی سری کارهای خلاف دست داشته، سنش کم بوده، کلش ذره داغ بوده به قولی، و از اون طرف الیزابت به کاراگاه‌ها گفته بود که مرابطه تاکسیکی داریم. اما خب هیچ کدوم از اینا دلیل بر این نمیشه که بله 100% واقعا الیزابت رو کتک میزده. اما فرض کنیم که واقعا الیزابت رو کتک میزده، باز هم دلیل نمیشه که خانواده‌اش قرار بذارن و اون رو به قتل برسونن. برای همین حکم‌های مختلف وجود داره. شما میتونی بری مثلا شکایت کنی یا هر چی. میدونم که خیلی پروسه سختیه. میدونم که افرادی که توی خشونت خانگی هستن واقعا باید هفت‌خوان رستم رو رد کنن و توی اکثر مواقع اون شخص آزارگر باز هم یک راهی پیدا میکنه تا آسیب و آزار برسونه به قربانی. من همه اینا رو میدونم، اما باز هم در نهایت قتل آپشن قابل توجیهی نیست. از اون طرف متاسفانه هیچ بک‌گراندی راجع به جی وجود نداشت. دقت کنید من اصلا بهتون نگفتم که کودکی جی چطوری بود، خانواده‌اش دقیقاً کیا بودن. این اصلا هیچی راجع به جی وجود نداره. حتی عکس هم ازش به زور پیدا میشد. و دقت کنید در طول پرونده عکس خیلی زیادی از جی وجود نداشت که براتون بذارم. راستی توی چند تا ویدیوی آخر ازم پرسیده بودید که چرا دیگه راجع به لباسات و استایل و اینا صحبت نمی‌کنی و این تاپیکا رو خیلی دوست داری. واقعیت اینه که الان که من دارم این ویدیو رو برای شما ریکورد میکنم، بیش از 40 روزه که از قتل عام مردم توسط حکومت اسلامی گذشته و خب حال هممون بده. اصلا نمیتونم راجع به لباس و فشن و اینجور چیزا صحبت کنم و به نظرم اصلا هم چیز مهمی نیست الان. میدونین خودم یه مدلی شدم که وقتی روزی که ضبط دارم میرم دم کمدم، خیلی رندم یه لباسو برمیدارم میپوشم یا میشینم جلوی دوربین. امیدوارم تا ویدیوهای بعدی ایران آزاد شده باشه، حال هممون بهتر شده باشه، من هم اون انرژی سابق رو داشته باشم که بیام راجع به لباس و استایل و اینکه لباس همو با کیس مچ کردم و اینا بیشتر براتون صحبت کنم. خیلی زود با یک کیس جدید دیگه میام سراغتون با بررسی های عمیق تر مثل همیشه. اما تا ویدیوی بعدی حسابی از خودتون مراقبت کنید.